این یک افتخار بزرگی بود که ناوگروه شما ایجاد کردن. یک مجموعه 350 نفری با یک فرمانده مجرب و کاردان بتوانند 65,000 کیلومتر رو طی کنند. یک دور دنیاست مسیر آبی رو بگذرانند. نزدیک 8 ماه روی آب بمونند، دقیقاً 232 روز. اینا کارهای بزرگی است. نیروهای دریایی معروف دنیا معدودند کسانی که این کار رو انجام میدن و میتوانند انجام بدن. شما انجام دادید. 3 اقیانوس رو در نوردیدید و سرافراز به میهن برگشتید